شما گیاه میخرین که از زیبایی و شادابیش لذت ببرین و حس و حال خوب بهتون منتقل کنه. غیر از اینه نه. اما یه سری از گیاه ها هستن که اگر بخرینشون احتمال اینکه حال شما رو بد کنن خیلی زیاده و اصلا خطر افسردگی داره. حالا تو این ویدیو میخوام اسم این گیاه ها رو بهتون بگم و بگم چرا نباید از این گیاه ها داخل خونه نگهداری کنین. من از اونجایی که کارم با گل و گیاه و مشاوره دادم به بقیه است کم ندیدم کسایی رو که یه سری گیاه میخرن میارن خونه، بعد از 1-2 ماه بهم پیام میدن با حال خیلی بد، با کلی نگرانی که من این گیاه خریدم و خراب شده، چیکارش کنم؟ کمک کن که درست بشه. حالا توی این مشاوره ها اسم یه سری از گیاه هست که همیشه تکرار میشه و همه باهاش مشکل دارن. وقتی دیدم این همه آدم با این گیاه ها مشکل دارن و بدتر باعث حال بدشون شده، هم پولشون هدر رفته هم حالشون بد شده، تصمیم گرفتم بیام یه ویدیو براتون ضبط کنم که بگم چه گیاهایی رو نخرین، یا اگر خواستین بخرین حداقل این آگاهی رو داشته باشین که این گیاها گیاهایی نیستن که خیلی خوب بتونین ازش داخل خونه نگهداری کنین. البته یه چیزی تو پرانتز بهتون بگم، همه گیاها ریسک خراب شدن و انتقال اون حال بد به شما رو دارن، اما یه سری از گیاه هستن که احتمال سالم موندنشون از احتمال خراب شدنشون بیشتره. من میخوام امروز راجع به اون گیاه باهاتون صحبت کنم. اولین گیاهی که خیلی باهاش مشکل دارن بابا آدمه. بابا آدم ظاهرش خیلی خوشگله، توی دکوراسیون خیلی میشه ازش استفاده کرد و واقعا ظاهر خونه رو خیلی قشنگتر میکنه، اما وقتی این گیاه بخرین بعد از 1-2 ماه میبینین که برگاش زرد شده. حالا این زردی میتونه کلی دلیل داشته باشه، میتونه به خاطر کمبود نور باشه، کمبود رطوبت باشه، درگیر شدن با کنه باشه که من قبلا در مورد بابا آدم و کنه و اینا براتون پست گذاشتم، اما همه اینا میتونه باعث بشه که این گیاه برگاش زرد بشه. حالا این گیاه کجا باید نگه داشت؟ این گیاه واسه شمال خوبه، اونم کجا؟ توی حیاط، یعنی هم یه جایی که نور خوب داره، هم رطوبت، هم تهویه. اگرم برین شمال این گیاه رو توی باغچه و حیاط و اینا میبینین و اصلا گیاه داخل آپارتمان، اونم داخل تهران یا شهر خشک نیست. دومین گیاهی که همه باهاش مشکل دارن و خود منم جرئت ندارم داخل خونه ازش نگهداری کنم، بنت قنسوله. بنت قنسول یکی از حساس ترین گیاهاییه که من دیدم. وقتی که جابجاش کنین سریع ریزش برگ میگیره، یه کمی تنش براش به وجود بیاد، همین اتفاق میفته. این گیاهو ببرین داخل خونه، شاید بعد از 2-3 روز 4-5 روز برگاش بریزه و شما رو به شدت ناراحت میکنه. این گیاها توی کریسمس، شب یلدا خیلی میبینین که توی خیابونا میفروشن و واقعا خوش فروشه. بعد از اونم کلی سوال برای من میاد که من این گیاهو دارم و چیکارش کنم. پس از الان بدونین که این گیاه آپارتمان نیست، تهویه خیلی خوب، رطوبت خیلی خوب میخواد و خب داخل خونه ما این شرایط مسلما نداریم و خراب میشه. سومین گیاه بنجامینه. بنجامین از اون گیاهای لوسه. اگر شما یه کمی تجربه تو نگهداری از گل و گیاه داشته باشین ممکنه که این گیاه ها بتونین داخل خونه نگهداری کنین، اما اگر تازه شروع کردین به نگهداری از گل و گیاه به نظرم سمت این گیاه اصلا نرین. این گیاه حتی به کلر آب و دمای آب هم حساسه، خیلی زود برگاش میرسه و واقعا ناراحت کننده است. من قبلا در مورد بنجامینم براتون یه پست خیلی کامل گذاشتم، اما همه با این گیاه بنجامین مشکل دارن. چهارمین گیاه کروتونه. برگای خوشگلش رو نبینین. این گیاه انقدر لوسه که وقتی بیاد داخل خونتون یک کمی دما بالا پایین بشه، اصلا همون جابجایی باعث میشه برگاش بریزه. من خودم خیلی قبلا یه گیاه کروتون داشتم، در اثر کمبود رطوبت از بین رفت. این گیاه اصلا توی زادگاه خودش حالت درخچه است، تنش چوبیه، احتیاج به تهویه، نور، رطوبت خیلی خوب داره و برای داخل آپارتمان مناسب نیست. این یه واقعیته. اگر بخواین داخل آپارتمان ازش نگهداری کنین دستگاه بخور خیلی خوب باید داشته باشین و تهویه، نور، همه اینا رو فراهم کنین. پنجمین گیاه سرخسه. اصلا ظاهر سرخس رو نگاه کنین. این گیاه آپارتمان نیست که، این گیاه داخل جنگل رشد میکنه.
یه تهویه خیلی خوب میخواد، رطوبت عالی میخواد، نور غیر مستقیم میخواد، توی سایه بقیه درخت‌ها رشد میکنه و توی گلخونه هم اگر دیده باشین برگاش ممکنه خشک بشه چون رطوبت خیلی خیلی بالا میخواد، مثلا رطوبت 90%. اصلا نباید این گیاه خشکی بکشه و اگر یک کمی این شرایط براش رعایت نشه سریع برگاش خشک میشه. پس پنجمین گیاهی که برای آپارتمان ممنوعه و اگر خریدین خراب شد قصه نخورید، سرخسه. گیاه بعدی کاج مطبقه. کاج مطبقه هم حالت درخچه است دیگه. هم میدونم علاقه دارین به گیاهایی که حالت درخچه است که بذارین داخل خونه، اما این گیاه هم مثل اون گیاهایی که گفتم رطوبت، تهویه، نور عالی میخواد و گیاه آپارتمان نیستش. اگر تهویه نداشته باشین برگاش حالت افتاده میشه، اگر رطوبت نداشته باشین برگاش خشک میشه، آبیاریش دیر بشه برگای پایینی خشک میشه و خب واقعا نگهداریش داخل خونه خیلی سخته. تهویه نداشته باشین خیلی زود درگیر بیماری قارچی میشه و اینم در مورد ششمین گیاه. برسیم به گیاه بعدی، اونم پرنده بهشتیه. پرنده بهشتی برگاش شکلی حالت کشیده است، گلای خیلی خوشگلی میده و واقعا یک گیاه لاکچریه، توی دکوراسیون ازش استفاده میکنن. اما اینم گیاه داخل خونه نیست. بیاد داخل خونه بعد از 1-2 ماه میبینین که برگاش داره زرد میشه. رطوبت، تهویه، نور عالی میخواد. این گیاه اگر توی شمال نگاه کنید بیرون از خونه ازش نگهداری میکنن، گیاه داخل خونه نیست. پرنده بهشتی معمولا تو سایزهای خیلی بزرگه و ممکنه بعضی وقتا حتی 5-6 تومن براش هزینه کنین، توی گلدونه خوشگل عمیق بکارینش بیارین داخل خونه، اما بعد از یه مدت خراب بشه. 8مین گیاه خانواده فیکوس هاست. گیاه دوست داشتنی من اما پردردسر. این گیاه بازم گیاه داخل خونه نیست. این گیاه حالت درخچه است، توی زادگاه خودش قشنگ درخت میشه. توی شمال کشورم اگر ببینین بعضی جاها کلا درخت فیکوس دارن. این گیاه بازم مثل گیاهای دیگه نور، تهویه، رطوبت عالی میخواد. هر کدوم از اینا براش رعایت نشه برگ جدیدش داخل غلاف میمونه. اگر نور کم بهش برسه به مرور ریزش برگ میگیره، مخصوصا لیراتا. اگر این گیاه ها رو داخل خونه داشته باشین به مرور خراب میشه، مگر اینکه اون شرایط ایدئالی که میخوان و براش به اون رعایت کنیم که داخل خونه واقعا سخته. من قبلا در مورد لیراتا یه پست خیلی کامل براتون گذاشتم، در مورد فیکوس هم همینطور. اینا گیاهاییه که توی 80-90% مواقع توی مشاوره ها میبینم همه باهاش مشکل دارن. این ویدیو رو ضبط کردم که شما هم بدونین این گیاها گیاه خونه نیستن، یا نخرینشون یا با آگاهی بخرین، بدونین که ممکنه داخل خونتون خراب بشه. اکثر مغازه‌دارا وقتی بخواین شما این گیاها رو بخرین، اگر بگین که به من گفتن این گیاه حساسه، میگن نه یه نور عادی بهش بده، در حد یه نور فقط روشنایی. من اینو شنیدم که دارم بهتون میگم. شرایط نگهداری دیگه هم نمیخواد، رطوبت خاصی نمیخواد، یکم براش اسپری کن. اینجوری که من دارم براتون توضیح میدم اصلا توضیح نمیدن. چرا؟ چون میخوان اون گیاهی که دارن به فروش برسه. اما شما بدونید که این گیاهای سختی از گیاهای به شدت حساس که ریسک خراب شدنشون زیادتر از بقیه است. اما گیاهای مقاومی مثل سانسوریا، زاموفیلیا نمیگم خراب نمیشن، اما مثل این گیاها نیستن که بیان داخل خونتون در اثر یه تنش دمایی برگاشون بریزه یا برگاشون بیحال بشه. نه، اما برای گیاهای مقاوم باید شرایط خوبی رعایت کنین، یعنی خاک خیلی خوب بهش بدین، گلدون عمیق اصلا براش در نظر نگیرین، آبیاریتون نه کم باشه نه زیاد باشه. چون توی مشاوره تصویریا خیلی ها میبینم که اصلا با سانسوریا، زاموفیلیا مشکل دارن. اونم چرا؟ یا خاک بدی انتخاب کردن، یا گلدون بدی انتخاب کردن، یا آبیاریشون خیلی دیر بوده یا خیلی زود بوده. همه اینا باعث میشه که گیاها آسیب ببینن. من قبلا در مورد سانسوریا، زاموفیلیا، در مورد همه این گیاها براتون کلی پست گذاشتم. اگر ندیدین اون ویدیوها رو ببینین. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه، ازش استفاده کنین و این ویدیو رو بفرستین برای هر کسی که قصد خرید گل گیاه داره که حداقل
با آگاهی انتخاب کنه. من همیشه داخل کانالم از جهت نگهداری گیاها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل گیاه دارم. اگر به گل گیاه علاقه دارین پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنین، چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینین خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیوی بعدی فعلا خدافظ.